یه عمر به من گفتی اون بهش چی میگن؟ چی میگن؟ حریم شخصی، حریم خصوصی. وقتی زن و شوهر توی اتاقشون باشن پس مادر شوهر حق نداره صداشو بلند کنه. الان چی شد؟ نوبت خودت شد همه قوانین رو فراموش کردی؟ اونا زن و شوهر نیستن. وای وای، اونا زن و شوهر نیستن. بگو دختر، هر چی دلت میخواد بگو. این مستاقه همون جمله است بعد مرگ واویلا. زن و شوهر نیستن. راستی من رفتم که به عروس نوم هدیه ازدواجشو بدم، اما مادر شوهر حق اولویت داره نه؟ پس تو هم بیا، گفت صندوق تو باز کن. بیا دیگه، بیا.